سلام بچه ها، امروز املت طوریه ولی سیب املت، اونم از نوع رولی پنیری خطرناک. سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ مواد لازم: پوره سیب زمینی. پوره سیب زمینی ویدیوی آموزشی رو یه ویدیو کامل و دقیق براتون میذاریم به صورت حرفه‌ای. داشتم میزدم. برو. 100 گرم کالباس، 2 تا گوجه، 2 قاشق ماست که بعدا بهتون میگم برای چیه. تخم مرغ دونه 10,000 تومن. خدایا خدا بس دیگه. ما خسته شدیم دیگه. چه سری تلافی کرد. اینم تلافی. بذار من بذارم دیگه. بارا تو خورد کردنی ها رو خورد کن. کالباسو خورد کردنی ها رو کالباس کن. کالباسی ها خورد کردن میکنه. خب الان میخوام بگم که ماست برای چی بود. گفتم بعدم بهتون میگم. ماست برای اینه که خاگینمون نرم شه و بتونیم راحت رولش کنیم. مسخره. تاثیرگذار. خب نمک، زردچوبه، بس مامان. اینا فلفل. نباید نبود. خب اینا به اندازه کافی هم خورد. اینم از ماستش. کالباسا و گوجه ها رو با هم تفت میدیم. خسنگه. فکر کردم میخوای برش گردونی. نه دیگه مستقیم بندازیم که روش بیاد. با دست بکش راحت باش. نه صبر کن، عجله نکن. فکر نکن منم دوست عجله ندارم. ننداز. دیدی؟ به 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 صورت لمل. لمل بچه ها توی ویدیومون ما رفتیم مسابقه هیجان انگیزی انجام دادیم. اینجا یا اینجا میاد، حتما بریم بعد این ویدیو نگاش کنیم. اینجا این برای اینا ها اسپری روغنی. واه میشه بخشده. واو چی خوب نداشتی. بعد من میخوام یه کارهایی با تو بکنم. یه کاری دارم، یه بازیه که مطمئنم خیلی چیز میشه. به پرفر روشن کن. بپر پسر جان. خاک بر سر عالم. خب اینم یک ذره اینجا. واسه اول من با تو بازی بکنم، بعدش بیام سریع کارش میکنم. بازی موقع فیلم کن. بس میگم که تو فیلم. مامان الان میاد. خب حالا نوبت چیه یاد؟ باشه. این نوبت چی؟ آفرین. این نوبت امضا. دیگه دست من پنیری شد. بچه‌ها میخوای رولش نکنیم؟ آقا همینجوری ولی کمتر. الیاد هر موقع بس بود بگو. کافی. چون قرار روشن بریزیم. حالا بریم ببینیم که رول میشه. برای رول کردنه یه صلوات بفرستین. رول درشتر. چی؟ رول درشتر. چی شد؟ از اینجا هستی. خب میره توی ظرف نهایی که بره برای روشنی بخوشه بعد بره تو فرن. ظرفش ببندیم. ما از مواد اضافه‌مون استفاده کردیم گذاشتیم کنارش، ولی شما اگه خواستین میتونید یه خاگینه دیگه درست کنین، مواد اضافتون رو رول کنین. بابا امضای دومی کارو بزن. امضای دوم و اصلی همه جاش پنیر میریزیم. اینو که ریختی گذاشتی تو فرن. من یه بازی با تو دارم. میریزی رو رو میکنم نشد. همینم ستاره داره.
سراغ بازی. با دستاتو اینجوری کن. حالا انگشتاتو جمع کن، انگشت اشاره‌تو اینجوری. خب یکم بسط‌تر، یک کوچیک. خب نکن. داره جمع میشه. بگیر مامان قشنگ. بشین. تکون نخور دیگه. یعنی یکم طول میکشه ولی آروم آروم اگه احساس کن. بابام خودش نمیکنه. بچه‌ها من هیچ تکونی نمیدم ها. این میبینی این داره کوچیک‌تر میشه. یعنی چی؟ کی زنگ میزنه؟ اینو حتما تستش کنید. این خیلی خفنه. چه باحال. کی میتونه باشه این موقع شب؟ کی میتونه باشه این موقع؟ ای بابا بسته شد دیگه. منو باید ادامه بدیم. ها دیگه باید اینجوری قشنگ بچسبه به هم. تو کمک نکن خودش بره. برگای خودم چسبید. Oh my god! بابای من واقعا خودت بگو. نه خداییش خودش چسبید. من که حتما تستش کنین حتما. تستش کنین تا بفهمی من دروغ نمیگم. بریم ببینیم سیب اوملتمون چجوری شده. تو کجا؟ من تست کنم دیگه. نه. تو خدا. آره تست. بی‌نظیره. با آشپزی؟ حالتو خوب کن. اگه ویدیوی منو دوست داشتی لایک و سابسکرایب کن، زنگوله نوتیفیکیشن هم بذار رول تا هر وقت ما ویدیو میذاریم یوتیوب بهت خبر بده و تو اولین نفری باشی که میای میبینی.